خیلی خوشحالیم که با یه ویدیو دیگه در خدمت شما هستیم. امروز اومدیم با آهنگ جدید لئو که دیروز منتشر شده و اسمش هست که پروانه. آره یه آهنگ خوب داده و کلی هم تا الان ویو خورده، 100 کی ویو خورده تا الان از دیروز تا حالا. پس ما هم بریم ببینیم که این آهنگ چطوره. بریم این ویدیو رو ببینیم. لئو باید بگیم لئو روشن زمانی خوب زمانی بد، شمال تند بود و هوای سرد، هوای ابری بودم میسرد. چه جالب. و خوبیش اینه که اون با این نوشته که چی نوشته خوبه، بهتر دیدم زیبا دختری با چشمی زد. چه جالب، چه خوب گفت. میشینی و میبینی یک پروانه که دارد پر میزند در نزد یک لانه. احبا تا الان خوب بوده. میتونی مثلا وقتی یه چیزی رو قرار میده خیلی خوب تصویر سازیش میکنه و خوب به نمایش میذارتش، بعد خوب تو نقش اون داستان فرو میره. آره میشینی و میبینی آه چی دردانه، چه عطای دل آه کشید. تمام شد همسایه آغاز شد افسانه، چگونه من همراهت صحرا برم. وای عزیزم این آهنگه چه کنم من همراهت. این آهنگ کاور یه آهنگ ایرانیه که اینو الان میذارم این پایین براتون. منو ول نکنی تو تنهایی. آره دقیقا همونه. پشمام لئو دوباره حرکت داری لئو جان. یه بار دیگه. چی دردانه تمام شد همسایه آغاز شد افسانه، چگونه من همراهت صحرا برم بر بزنم کنارت هر جا برم. قشنگ خونده ولی قشنگه. آره با اینکه کاورش کردی ولی خوب بوده. وقتی به یادم آرن تنها گیم، بشینی بپرسی از حالت. وقتی از یادم آرن تنهایی، میبینی زبونشون چه جالبه. چگونه من همراهت صحرا برم بر بزنم کنارت هر جا برم. خیلی باحاله، خیلی لاو قشنگیه به نظرم. وقتی به یادم آرن تنها گیم، بشینی بپرسی از حال دلم. تقریبا سبکش اومده دستم. لئو اسمش چی هست که گذاشته لئو؟ اسمشو نمیدونی چیه؟ من اسم گربه دوستم لئوه. چه کاور باحالی هم داره. قشنگه، وایبش خوبه. تمام شد همسایه آغاز شد افسانه. آها چقدر خوب داره اون زیر میاد. دین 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 دین. روشن. چقدر خوب. من عاشق این تکنوازی های گیتارم. ملودیک بر میزند دلم تا که تو را ببینم. چه جالبه، خیلی پرپر میزنه دلم تو پروانه شب و من شمعی این منزلم. چه خوب. من شمعم و تو پروانه دور من میچرخی، دورم بگردی. وقتی که تو را بینم همزمان من در میگیرم، تو فقط بسوز بگو سوخته از غم میمیرم. دستانم با تو گرم است هر فصل و هر زمانه، نباشی من نباشم در زمین و آسمانه. خوب میخونه آفرین. تو نازکترین کسی خدا باشی در امانه، من باشم و تو باشی هر دو تنها نمانه. آفرین. من باشم و تو باشی و هر دو تنها نمانه. نازه. آره. چگونه من همراهت صحرا برم بر بزنم کنارت هر جا برم. وقتی
زرنگی اینجاست که اگر یه آهنگی هم کاور میکنی بتونی خوب کاورش کنی که خود اونم ترند بشه. کارو ببندی. این کارو بسته واقعا. نمیشه ایرادی ازش گرفت. یادم مارن تنها گیام بشینی بپرسی از حال دلم. آفرین. چگونه من همراهت صحرا برم. شما بر بزنم کنارت هر جا برم. بر بزنم کنارت هر جا برم. وقتی به یادم مارن تنها گیام بشینی بپرسی از حال دلم. لئو عاشق شده بچه. دوباره چی بود؟ آهنگه چی بود؟ منو ول نکنی تو تنهایی. آره قربونت برم من دختر خوبم. بله اینم از لئو پروانه. خیلی خفن بود به نظرم، خیلی باحال بود. یه کاوری که خوشم اومد واقعا. اون یه تیکه رو اگه نه اوکی بود اتفاقا، اون یه تیکش خیلی باحال بود. به نظر من از خود آهنگ قشنگتر بود، چون من حقیقتا آهنگ رو دوست اونم خوب بود. اون یه تیکش خدایی معروف شده بود. آره ترند شده بود، ولی این خیلی خوشگل‌تر بود. خیلی باحال بود به نظر من در کل و عالی بود. یه آهنگ خوب گوش دادیم از لئو که دیروز منتشر شده و امیدوارم که شما هم از ویدیو خوشتون اومده باشه. خیلی دوستتون داریم. حتما یادتون نره چنل ما رو سابسکرایب کنید، لایک کنید و زنگوله رو هم بزنید. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدار.